کیسه وضعی کشاورزی پر است. این تنها در افسانه شدنش ممکن. فقط هست مال جناب. 3 سال همیشه هست. شما هم چه یک شهروند تاجیکستان دارین 2 سال ذخیره گذارید؟ 2 ساله؟ نه. من ندارم. من هیچ گونه ذخیره نکردم. هیچی ندارم، даже یک خلطه آرد ندارم. این تنها در افسانه شدنش ممکن. از کدام خاطر امکان ندارد این چیز؟ از اون خاطر که او معاشی که ما داریم و تنها حتی به یک هفته هم نمیرسد که Нету ни средств, ни места посещения, где бы я мог хранить 2-летний запас своих продуктов. برای ذخیره غذایی اول پول در کار 2 سال ده. بعد این 2 سال ذخیره در کجا جا میکنی؟ وزارت بکارم ده یادم جو کار نمیکنم. پنسیونریم اکا. خیر اکنون نمیگیریم بیزه میشه گفتن. برای که فقط هست مال جناب. چی به ذخیره؟ ما هر روزه که زندگی رو کی میدونه که پگامی سال کی زنده کی کیسه وضعی کشاورزی پر است. کیسه ما خالی است. ما همگی همین روزا ما داریم به پگا به خدا پادشاه. همین هر ماه چی مواد را دارین ذخیره؟ همه مواد رو داریم. آرد داریم، کلیو پر. هزار بار شکر. 2 ساله. روغن داریم. برای 2 ساله؟ البته پدولو کنکریت جای خوب نست. روز کرگی فسون. بغیر آرد با چی را دارین ذخیره؟ با گومول شکر داریم. شکر گو داریم 4-5 تا. سال گوسفند بز خوجگی میوگی داریم باقی دنیا میفروشیم 3 ساله همیشه هست. دهقان هستیم، یعنی 2 ساله ذخیره‌مون رو داریم. هر سال مقصد زمین‌های زیاد داریم و از همون حساب زمین‌ها یعنی خوراکای خودمون رو ذخیره کرد. ذخیره دهقانی داریم مثلا. از پل مال نباشه ای چی؟ میری قرض میکنی یا از اون چیزا